سلام دوستای عزیز، بیننده های عزیز چینل توسعه معارف. امیدوار هستیم که شما مسافرین خیرین در هر گوشه و کنار دنیا هستین، جور و صحتمند باشین. دوستای عزیز و نازنین، امروز تاریخ 23/10/1404 می باشه و بسیار جای خوشبختی و افتخار است که آقای رضوانی صاحب، قدم علی رضوانی صاحب و آقای صمد علی رضوانی صاحب با خود داریم. دوستای عزیز و نازنین، و آل فعلا هم میخواهیم صحبت های آقای رضوانی صاحب بشنویم که آقای رضوانی صاحب از مکتب دیدن کردن، چی گفتنی برای ما و شما دارن. سلامت باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا سلام و عرض ادب خدمت همه شما کسانی که در اینجا آمده اید، ما را همراهی کردید، و خدمت یوتیوبر محترم ما آقای حسینی که واقعا توسعه معارف که واقعا سال است، این چند ساله که زحمت کشیدن، ویدیو فرستادن، در ویدیو جور کردن و برای خیرین در خارج از منطقه فرستادن. از ایشان تقدیر و تشکر می نماییم. تقدیر و تشکر می کنم از همه خیرین محترمی که در خارج و داخل این منطقه هستند. واقعا زحمت کشیدید، دست شما در نکند. مکتبی به این زیبایی ساخته شد. تنها مکتب ساخته نشده است. من در مکتب معرفتم صحبت کردم، گفتم تنها مکتب ساخته نشده. در اینجا کسته اخوت و برادری، اتحاد و هماهنگی حفظ شده. واقعا گروه مشورتی تشکیل شده و خیرین که در خارج منطقه هستند از داخل منطقه با خبر شدن، مردم خیرینی که در داخل از منطقه هستند از خیرینی که در خارج هستند با خبر شدن. واقعا توسط همین یوتیوبرها بودن، توسط همینا بودن که واقعا اینا ویدیو گرفتن، از داخل منطقه پخش کردن و رسانه شدن بین خارج از منطقه و داخل از منطقه. از اینا تقدیر تشکر منیم. خدمت شما عرض کنم، مکتبی به این زیبایی واقعا دست خیرین درد نکند. مکتبی به این زیبایی وقتی ساخته شده، باید اساتید محترم هم در این مکتب وقتی مقرر می شود واقعا استاد خوب باید باشه. استادی که بیانات درسیش خوب باشه، تفهیم باید در درس خود باید تفهیم داشته باشه و در ادب و اخلاق باید کس سهم فعال داشته باشه. در هر چیزی که استاد وقتی به اینجا مقرر می شود، شاگرد مثل همان استاد عمل میکنه. از مدیران و استادان میخواهیم که استادان خوب در اینجا مقرر شود. و دیگر خدمت شما عرض کنم که خدمت خیرینی که در خارج از منطقه هستند، خواهشمندیم که کمک های خود را دریغ نورزند. این مردم واقعا کس نیاز به کمک دارند. ما در مکتب معرفت هم گفتم که مردم ما و شما نیاز به کلینیک داره. کلینیکی که با واقعا یکی از ضروریاتی مهم جامعه ما و شما هست. این مردم که یک کلینیک ساخته شده، یک کلینیک است برای مردم ما و شما. واقعا ضروریات شکسته چی نمیشه، مشکلات شکسته حل نمیشه. واقعا یک کلینیک خوب، یک کلینیکی که با استاندارد در جامعه باید ساخته شود. از شما خواهش میکنیم در این قسمت کسته باید کمک های خود را دریغ نمایید. از شما خواهش میکنیم که در قسمت واقعا زحمت کشیدید و تلاش کردید در قسمت مکاتب و در قسمت کلینیک هم باید کمک های خود را دریغ نوازید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب دوستای عزیز و نازنین، ما باز هم تشکری میکنم از آقای صمد رضوانی، از آقای قدم علی رضوانی و همچنان از آقای اقبال، بخشش باشه تخلصشون یاد ندارم، اقبال رضایی، و همچنان از مصطفی جان هم تشکری میکنم که امروز در کنار ما بودن. دوستای عزیز و نازنین، ناگفته نمانه که مکتب به این زیبایی و خوبی که ساخته شده باز هم نیاز به کمک شما عزیزا داره، چون داخل مکتب البته در داخل کتابخانه کتابی درست هم نداره، لابراتوار هم نیاز به لوازم داره و همچنان در بخش کامپیوتر لب هم نیاز به کمک شما داره دوستای عزیز نازنین. و دیگه گپی مهمتر ای که ناگفته نمانه، دیوار حیات.
فقط تهدابش جور شده، هنوز جور نشده. باز هم نیاز به کمک شما عزیزا داره. از شما خواهش میکنم به حیث خواهر کوچکتان که لطف کنین در این قسمت با ما همکار باشین تا این مکتب به نحو خوبش یا به نحو احسنش البته کارش پیش بره و انشالله باز هم دوباره به بهره برداری سپرده شود. و تشکر باز هم از آقای رضوانی صاحب و از آقای هر دو رضوانی صاحب تشکری میکنم، از مصطفی جان و از آقای رضایی صاحب که در کنار ما بودن. و تشکر از شما دوستا عزیزا نازنینا خیرینی که همیشه بیننده چینل توسعه معارف هستین. انشالله موفق و سرفراز باشین. ای بود ویدیو امروز. تشکر. سلامت باشین. تشکر که ما رو همراهی کردین. سلامت باشین. جور باشین. وظیفه ما آقای